با نام خداوند بخشنده و مهربان و نهایت بارحم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز و خواهران مهربان، انا همین رسمی که شما میبینید رسمی دخترچه هست که به بیماری گرفتار شده است و مادرش از ما خواهش کردند تا همین رسم ها را نوار کنیم و صحبت کرده در شبکه یوتیوب گذاریم و شاید شخصانی دست بخیر، شخصانی که همیشه در راه الله کمک میکنند، شاید با سبب این شخصان کودک شفا یابد و مادر شاد شود. البته یک دل بنده را شاد کردن هزاران به از آنه که ما میلیون ها صرف میکنیم. و هست بعض شخصان میگویند که با 10 روبل آیا پول جمع شود؟ برادر عزیز، ای خواهر مهربان، چگونه که میگویند قطره قطره جمع شود و دریا حاصل شود، همین هر آبی که قطره جمع شد از او دریا حاصل می شود. و هر نفری که 100 روبل یا اینکه 100 روبل، 500 روبل، 1000 روبل و چقدر میتوانند کمک کنند، از آنها حاصل می شود میلیون. آیا با همین میلیون این خواهرمان چیکار میکند؟ شفا مییابد و مادر باشد شاد می شود. دوستان عزیز، کسانی که در راه الله خیر کردنی هستید، خیر کنید. ان شاء الله ما خدا خواهد و زودی و نزد امین اپاجان می رویم و از حالش خبردار می شویم و چقدر که پول جمع می شود البته ما بر همین زن برده می رسانیم. خداوند نگهبان شما باشد. همیشه در راه حق، در راه الله خیر کردن را فراموش نکنید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کمک کنید، یا من خودم آمدم مقصد برای با باوری حاصل شدن. خلاص سلامتی کودک خیلی وزمینه. ما اوشا سلامتی کودک خیلی وزمینه.